سلام، این ویدیو دیگه از سری دوره آموزش رویای سئو محلی هستم و بریم سراغ این ویدیو. توی این قسمت میخوایم راجع به کلمات کلیدی صحبت کنیم. میخوایم وارد فضای عملی سئو بشیم. کلمه کلیدی اصلا چیه؟ عبارت کلیدی چیه؟ جمله کلیدی چیه؟ وقتی چند تا کلمه ریز به هم میچسبن چه چیزی رو تشکیل میدن؟ اصطلاحاتش چیه؟ کاربردش چیه؟ و کلا میخوایم بریم موشکافیشون کنیم. به وقتی راجع به کلمات کلیدی داریم صحبت میکنیم، صرفا منظورمون یک کلمه نیستش. کیورد، اصطلاح انگلیسیش همینه دیگه، کیورد. ممکن یه عبارت باشه، ممکنه یک کلمه باشه، ممکن دو سه تا کلمه باشه. اصطلاحاتش به فارسی فرق میکنه، به انگلیسی درست فرق میکنه، اما در کل به همه اینها میگن کلمه کلیدی. پس وقتی من گفتم که کلمه کلیدی سایت شما چیه، دقیقاً منظورم کلمه نیست. مثلا سایتتون راجع به کامپیوتره که بگی آقا نه کلمه کلیدی کامپیوتر دیگه، نه، کلمه کلیدی میشه عباراتی که یا کلماتی که کنار هم دیگه استفاده میشن و یک عبارت رو تشکیل میدن. مثلا راجع به کامپیوتر الان براتون مثال زدم. خب کجای کامپیوتر دارید کار میکنید؟ تعمیرش، آموزشش، نمیدونم سخت افزار، نرم افزار، چی؟ اگه راجع به آموزش کامپیوتر دارید ویدیو میسازید، عبارت کلیدیتون میشه آموزش کامپیوتر، آموزش ویندوز، آموزش مک، آموزش هر چیزی، یا مثلا آموزش نصب ویندوز، آموزش فلان. پس کلمه کلیدی یک شرکت یا یک ارگان خاص یا یک نهاد یا یک سایت خاص صرفا یک کلمه نیستش. یه سایت میتونه کلمات کلیدی مختلفی داشته باشه. اینجوری بهتون میگم، شما هر موضوعی که بخواید راجبش تولید محتوا بکنید یا هر موضوعی که بخواید سئوش بکنید، صرفا همون موضوع یک کلمه کلیدی هم داره. ممکنه همون موضوع هم بازم چند تا کلمه کلیدی داشته باشه که اینها با هم معادل باشن. حالا اینا رو جلوتر با هم بررسی می‌کنیم. اما هر موضوع یک کلمه کلیدی داره. کلمه کلیدی بخوام دقیق‌تر بهتون بگم، کلمه کلیدی اون عبارتیه که کاربر توی اینترنت جستجو میکنه و شما هم دارید تولید محتوا میکنید که با اون کلمه کلیدی، اون عبارت کلیدی بیاید بالا. مثالشو بزنم. مثلا وقتی کاربر شما بخواد ویندوز نصب بکنه، سرچ میکنه آموزش نصب ویندوز. پس شما هم راجع به اون آموزش نصب ویندوز باید تولید محتوا بکنید. پیدا کردن این عبارت اسمش میشه کیورد ریسرچ یا تحقیق کلمات کلیدی که بازم جلوتر بررسیش میکنیم. پس بریم تو عمق ماجرا. کلمه کلیدی تعریفش چی شد؟ عبارتی که کاربرا توی موتورهای جستجوش میکنن. ولی کلمات کلیدی چندین جنس مختلف دارن. اولین جنس کلمات کلیدی دقیقاً کلمه هستن، تک کلمه. مثلا توی همون حوزه آموزش ویندوز، آموزش کامپیوتر، ویندوز میشه کلمه کلیدی، کامپیوتر میشه کلمه کلیدی، رایانه لپتاپ میشه کلمه کلیدی. خب اما اسم این نوع کلمه کلیدی که تک کلمه هستشو بهش میگن کلمات کلیدی سرآغاز. یعنی آقا رویای من اینه که بیام یک سایتی داشته باشم که کسی سرچ کرد ویندوز من بیام بالا. چند وقت مثلا داشتم با یه نفر صحبت میکردم، به شوخی میگفت آقا من میخوام ل سرچ کنه به جای اینکه مثلا فلان بیاد من بیام بالا. میدونید خودش همچین چیزی نیست، ولی همین درست. مثلا ویندوز، نمیدونم لپتاپ، طرف لپتاپ سرچ کنه من بیام بالا. الان لپتاپ سرچ کنید چی میاد بالا؟ دیجیکالا بیاد بالا و مثلا سایتایی که خیلی روی این قضیه کار کردن یا اتوریتی یک اعتباری به خودشون کسب کردن. حالا گوگل روی کلمه لپتاپ هم به اینا رتبه میده. اما خیلی واضحه که وقتی شما یک سایت رو تازه استارت میزنید تو حوزه کامپیوتر لپتاپ، نمیتونید رو کلمه لپتاپ سئوش بکنید. اوکی سئو کنید، رتبه نمیگیره. پس روشش چیه؟ استفاده کردن از یه سری عبارات کلیدی دیگه، استفاده کردن از یه سری کلمات کلیدی دیگه که چند تا فاکتور باید داشته باشن. یک، طولانی تر باشن، کاربرهای کمتری اونها رو سرچ کنن نسبت به اون تک کلمه‌ای، رقابت توشون کمتر باشه. یعنی شما عملاً باید بیاید پایه سایتتون رو بسازید. وقتی رسیدید به اون جای خفنه، حالا شما میتونید توی کلمه لپتاپ هم کلی رتبه بگیرید. پس اولین نوع کلمه کلیدیمون شد کلمه کلیدی سرآغاز. اصطلاح انگلیسی این نوع کلمه کلیدی هد کیورد. خیلی وقتا اصلا تارگت زدن برای این کلمه کار اشتباهیه. مثلا چی؟ شما یه زمان هستش که تعمیر مثلا لپتاپ انجام نمیدید، صرفا تعمیر باتری لپتاپ انجام میدید. خب و سایتتون راجع به باتری لپتاپ. خب شما اگه یه نفر بیاد روی کلمه لپتاپ برای شما سئو بکنه یا روی کلمه تعمیر لپتاپ برای شما سئو بکنه، به چه دردتون میخوره؟ کاربر میاد داخل و میبینه که اصلا شما تعمیر لپتاپ نمیذارید، فقط تعمیر باتری میذارید، یا وقت شما اصلا تعمیر قطعات کامپیوتر میذارید. یه مثال از زندگی خودم بزنم. من یه مدت پیش موسم خراب شد. خب سرچ کردن تعمیرات موس. یه سایتی
اومده بود روی تعمیر موز سایتش رو سئو کرده بود. بعد زنگ زدم بهش، شما مثلا این خدمات چجوریه و اینا، کجا باید بیایم و مثلا چقدر هزینه‌اش میشه؟ گفت مثلا ما موز تعمیر نمی‌کنیم. بابا خودت تعمیرات موز سئو کرده بود. یا مثلا تعمیرات کامپیوتر سئو کرده بود، من کامپیوترمو بردم اونجا و گفتش نه ما اصلا مثلا فن لپتاپ تعمیر نمی‌کنیم. بچه‌ها که دنبال می‌کنن الان میدونن فن مثلا لپتاپم خراب شده. بابا تعمیرات لپتاپ زدید دیگه، تعمیرات کامپیوتر زدید دیگه، فنم جزئی از قطعات کامپیوتر. وقتی شما مثلا قسمت‌های خاصی رو تعمیر می‌کنید، مثلا فرض کنید هاردش رو تعمیر می‌کنید، نمی‌دونم گرافیکش رو تعمیر می‌کنید، هر چیزی رو تعمیر می‌کنید، باید روی اون عبارت سئو بشه. اون سایتی که اومده روی کلمه تعمیرات لپتاپ سئو کرده سایت خودشو و وقتی من میرم تو سایتش به جواب نمیرسم برمیگردم، پوان منفی براش داره. ببین چقدر سئو کردن روی کلمه تعمیر لپتاپ سخته، کلمه خیلی سختیه، رقابت توش خیلی زیاده. چقدر هزینه کرده برای سئوش ولی کلمه اشتباهی رو انتخاب کرده. اون کاربر به نتیجهش نمیرسونه و گوگل هم طبق ویدیوهای قبلی که لینکش اینجا میاد براتون عملا رتبه‌ای براش وجود نخواهد داشت تو طولانی مدت. یعنی گوگل میارتش بالا و ببینید کاربر میاد توش، از سایتش میره بیرون، رتبهش دوباره میاد پایین. مثال دیگه‌اش، اگر شما تعمیرات ماشین داشته باشین که صرفا تمرکزتون رو 206 باشه و مثلا تعمیر گیربکس بخواید انجام بدید، اگه کلمه تعمیر گیربکس سایتتون رو سئو بکنید، طرف مثلا ماشینش 405 میاد تو سایت، میاد ماشینش خراب شده، تو سایت سرچ میکنه، گوگل سرچ میکنه تعمیرات گیربکس، تعمیر گیربکس، میاد پیش شما، بابا شما اصلا گیربکس 206 تعمیر میکنی. خب فقط پس روی عباراتی باید سئو بکنی که ربط داره به 206. آقا مثلا ماشین 206 هم خراب شده چیکار کنم؟ گیربکس هم خراب شده چیکار کنم؟ تعمیرات گیربکس 206، گیربکس 206، یه چیزی که ربط داشته باشه به اون ماشین 206. ببین چی میگم؟ پس صرفا اینکه آقا اون کلمه هده به درد شما نمیخوره، بعد بدونی که اون هده شما رو هده شماست، واقعا شما رو پوشش میده یا نه. مثلا من الان کل کانالم راجع به آموزش کامپیوتره، کانال هستیم که اینجا میاد مثلا راجع به آموزش کامپیوتره، من میتونم روی کلمه کامپیوتر سرچ بکنم، روی کلمه آموزش کامپیوتر سرچ بکنم داخل یوتیوب، ولی داخل گوگل نمیتونم تو کامپیوتر سرچ بکنم، چون کسی که داره سرچ میکنه کامپیوتر ممکنه بخواد کامپیوتر بخره، من که کامپیوتر نمیفروشم که. پس تو گوگل اگر بخوام کانالمو سئو بکنم، اگر سایتی بخوام داشته باشم، میام چیکار میکنم؟ میام آموزش کامپیوتر رو سئو میکنم. اما داخل یوتیوب اگر بخوام سئو کنم، اصلا پلتفرم ویدیویی، کسی از ویدیو نمیخواد بخره چیزی که، پس توی یوتیوب میتونم از کلمه کامپیوتر هم استفاده کنم برای هد بودن اون کلمه توی سئو. امیدوارم متوجه شده باشین کلمه کلیدی هد معمولا تک یا دو کلمه‌ای هستن که تخصصی ربط داره به اون حوزه‌تون و خیلی کاربرهای زیادی سرچش میکنن، اما همیشه نمیتونن هدف نهایی ما باشن، ولی خیلی وقتا هستن. مثلا کامپیوتر هدف نهایی دیجیکالا میتونه باشه، لپتاپ هدف نهایی دیجیکالا میتونه باشه، ولی باید ببینید که آیا شما هم کسب و کارتون مرتبط به اون هده؟ اگر رویای اینو دارین که اون هده رو کسی سرچ کرد به شما برسه، آیا به جواب میرسه کاربر؟ اگه جوابتون اوکیه، بله به جواب میرسه کاربر، پس میتونین در نهایت روی اون کلمه سئو کنید. اما اگر کاربر میاد تو سایت شما و سایتتون به دردش نمیخوره، هر چقدر تو اون قضیه سئو بکنید و سختی‌های مختلفی بکشید تا اون عدد برسید، فایده براتون نداره. پس همیشه نیاز نیست از کلمه کلیدی تک کلمه‌ای استفاده بکنید، از هد زیاد نیاز نیست استفاده بکنید. بعضی اشتباها فهم می‌کنن دیگه اون ته ماجراست که در صورتی که کلمه کلیدی که الان بخوام بهتون بگم بیشترین فروشو داره. چی؟ معمولا 2 یا 3 کلمه‌ایه، بهش میگن بادی کیورد یا کلمه کلیدی بدنه، همچین چیز. چجوریه؟ آقا مثلا یه مثالی که زدم چی بودش؟ گفتم اگر من بیام کامپیوتر یا مثلا لپتاپ رو سئو بکنم توی گوگل، به درد من نمیخوره. ممکنه این نفر بخواد لپتاپ بخره، نمیخواد آموزش ببینه. اما کلمه کلیدی آموزش کامپیوتر، آموزش ویندوز، کلمه کلیدی خوبی هستن. به این کلمات کلیدی برای حوزه من میگن بادی کیورد، یعنی کاربر هدفمندتره و من اگه بتونم کسی سرچ کرد آموزش لپتاپ، آموزش کامپیوتر، آموزش ویندوز، اگر یکی از اینا رو سرچ کرد بتونم من بیام، تمومه. من اگه دوره آموزشی بفروشم، فروشم به شدت بالا میره. روزی مثلا 4000 تا ورودی میگیرم، 2 نفرشون هم روزی بخره، تمامه دیگه. پس بعد ببینید هدفتون چیه، نوع کسب و کارتون چیه. اگر من یه سایت داشته باشم راجع به فروش عسل برای صرفا یک بیماری خاص، بیام روی کلمه عسل سئو بکنم، فایده‌ای برای من نداره. من باید بیام سئو بکنم روی خرید عسل برای بیماران دیابتی. پس روی خرید عسل هم اگر سئو بکنم، بازم به درد من نمیخوره. ببین پس اینجا متوجه شدید دیگه،
هر کلمه کلیدی که تک کلمه بود رو نمیگین هد، باید درکش کنید. سئو یه چیزی نیستش که رو کاغذ باشه، باید درکش کنید. آقا هد کیورد صرفا یک کلمه نیست، ممکن 2 کلمه باشه. مثلا چی؟ خرید عسل یک هد کیورده. زمانی که من سایتم راجع به فروش عسل، یک عسل خاص، پس مخاطبای منم خاصن. اگر کسی سرچ کنه خرید عسل بیاد تو سایت من، به درد من نمیخوره، تبدیل نمیشه به خریدار، چون من دارم عسلی میفروشم که برای بیماران دیابتیه مثلا. خب پس خرید عسل هد کیورده و اینجا دقیقاً به درد من نمیخوره. خیلی هم سرچش میکنم ولی به درد من نمیخوره. ممکنه هد کیورد رویای شما باشه، ممکنه نباشه. در اینجا خرید عسل هد کیورد و رویای من نیست. چی رویای منه؟ اگر کسی سرچ کرد تغذیه در دیابت، این میشه رویای من. عسل برای افراد دیابتی میشه رویای من. عسل مخصوص دیابت این میشه رویای من. ببین کسی که داره سرچ میکنه عسل مخصوص دیابت، قطعا با من سر کار داره، میاد تو سایت من و دنبال خرید عسل. اگر کسی سرچ کرد خرید، صرفا کلمه خرید تک کلمه ایه، آیا هده؟ نه. خرید کتونی چی؟ اگر من سایتم فروش کتونی باشه، خرید کتونی هده؟ بله. خیلی سخته، خیلی سخته. تارگته؟ بله، هدف منه. سایتم الان وارد فضای خرید کتونی شد و من طیف خیلی گسترده از خرید کتونی رو دارم. انقدر روی کلمات بادی کیوردا کار میکنم که سایتم خفن بشه و بعدا میتونم این در داشته باشم که اگه یه مدت دیگه کار کردم، میتونم کسی سرچ که خرید کتونی هم من بیام بالا. پس نوع دوم کیورد رو متوجه شدید. بادی کیورد عبارات کلیدیه که طولانی ترن، حالا 2 کلمه، 3 کلمه، 4 کلمه، و سرچشون نسبت به اون هدا کمتره ولی مخاطبتون هدفمندتره. اگر کسی سرچ کرد خرید کتونی سبز، خرید کتونی آدیداس، خرید کتونی فلان، سایت شما اگر بتونید روی اینها سرچ بکنید فوق العاده است. راحت تر رتبه میگیرید و بعد از یه مدت میتونید روی این خرید کتونی سئو کنید و کسی سرچ که خرید کتونی، بازم سایت شما بیاد بالا. خب بریم سراغ کلمات کلیدی بعدیمون. یه سری کلمه کلیدی داریم به نام کلمات کلیدی دم دراز یا لانگ تیل کیورد. این کلمات کلیدی 4 5 6 کلمه، بازم میگم رو عدد زیاد مانور ندید، ساختار رو متوجه بشین. این کلمات کلیدی کلمات کلیدی درازتری هستن. مثلا توی بحث اون عسله، خرید عسل برای بیماران دیابتی. پس شد یه بار دیگه هم بگیم دیابت رو. ببین خرید عسل شد هد من، ولی اینجا به درد من نمیخوره، تارگت من نیست. پس هد میتونه تارگت باشه، میتونه نباشه، ولی تعریف داره. خرید عسل هده ولی به درد من نمیخوره. عسل برای دیابت یک کلمه کلیدی بادی کیورد به درد من میخوره و یک لانگ تیل کیورد اگه بخوام مثال بزنم، خرید عسل برای بیماران دیابتی. نکن خرید عسل برای بیماران دیابتی. 5 تا بخش داشت و شد لانگ تیل کیورد من. کتونی چی؟ خرید کتونی آدیداس 2023، خرید کتونی آدیداس سبز، خرید کتونی مثلا استوکدار آلشپورت مثلا. پس ساختار عبارت طولانی تر شد. مخاطبی که اینها رو داره سرچ میکنه دقیقاً میدونه چی میخواد. مثالشو بزنم، کسی که داره سرچ میکنه خرید کتونی، احتمالاً بخواد وارد یک صفحه‌ای بشه که چندین کتونی مختلف رو ببینه، تصمیم گیری کنه، قیمتا رو ببینه، بتونه فیلتر بذاره و انتخاب کنه از بینشون. ولی کسی که سرچ میکنه خرید کتونی آدیداس، میدونه که خب من اوکی از مارک آدیداس میخوام. میبینی محدودتر شد ولی هدفمندتره. دیدی کسی که سرچ میکنه خرید کتونی ممکنه قیمتا رو ببینه بره بیرون، ولی کسی که سرچ میکنه خرید کتونی آدیداس احتمالاً قیمتای آدیداس رو میدونه مثلا بالاتره. آدیداس اصل قیمتا رو میدونه مثلا چجوریه. وارد سایت میشه، هدفمندتره. خرید کتونی آدیداس مثلا سبز، خرید کتونی آدیداس فرض کنید استوکدار، این دقیقاً هدفمنده. آقا میخواد وارد یک صفحه بشه که 4 5 مدل از کتونی های آدیداس استوکدار رو مثلا ببینه و یکیشون رو بره خرید بکنه، یا مثلا بیاد قیمتا رو ببینه، تو ذهنش با سایتی که قبلا دیده مقایسه بکنه، ببینه کدومش براش به صرفه تره، کدوم قانعش میکنه، کدوم اصله و بیاد اونو تهیهش بکنه. هر چقدر بس کلمه کلیدی طولانی تر میشه، احتمال هدفمندی بیشتری داره. بازم میگم رو کاغذ اینا رو یاد نگیرید، اینا رو درکشون کنید. هدفمندی کلمه کلیدی صرفا به طولانی بودنش نیستا. شما باید ببینید آیا کلمه کلیدی لانگ تیل هست یا نه و برای شما چقدر هدفمنده، چقدر کاربر به شما نزدیک میکنه. پس توی رقابت هم تقریبا مشخصه دیگه، هر چقدر کلمه کلیدی کوتاه‌تر باشه کاربرای بیشتری سرچش میکنن، پس رقابت هم توی حوزه بیشتره. پس اگر منی که از صفر بخوام شروع کنم و بخوام رتبه بگیرم، به نظرتون از کجا باید شروع کنم؟ مثلا حرف کسایی که دارن آموزش سئو میدن بذارین کنار، حرف منم بذارین کنار. عقلتون چی میگه؟
قطعا بهتون میگه از کلمات کلیدی که رقابتشون کمتره میتونید استفاده کنید که بعد از یه مدت که تو اونا رتبه گرفتین اتوریتی سایتتون یا اعتبار سایتتون میره بالاتر و توی کلمات کلیدی بادی هم راحت‌تر رتبه میگیرید. توی کلمات کلیدی هدم راحت‌تر رتبه میگیرید. به این صورت خیلی خب بریم سراغ بخش بعدیمون، یعنی اصطلاحاتمون. یه سری کلمه کلیدی داریم بهشون میگن کلمات کلیدی LSI. LSI چی ان؟ کلمات کلیدی هم معنی ان. شما مثلا آموزش نصب ویندوز با چگونه ویندوز نصب کنیم، این دو تا کلمه کلیدی LSI ان، با همدیگه مشابهن، هم معنی ان. گوگل این رو میفهمه، گوگل هوش داره. LSI SEO چی میشه؟ بهینه‌سازی موتور جستجو، بهبود رتبه‌های وبسایت. کلمات کلیدی LSI در اصل کلمات کلیدی مرتبط با اون کلمه کلیدی اصلی ما هستن و به گوگل یا موتورهای جستجو کمک میکنه تا ارتباط مقاله و محتوای ما رو درک بکنه با هم دیگه. آقا این پاراگراف با این پاراگراف با این پاراگراف چقدر با هم دیگه ارتباط دارن و با جستجوی کاربر هم چه ارتباطی وجود داره. پس LSI رو صرفاً کلمات کلیدی هم معنی یا مترادف در نظر نگیرید. ببین کلمات کلیدی فرض کنید مثلا خرید لپتاپ یه کلمه کلیدیه که میتونین توی دایره خیلی بزرگ جاش بدین و تو این دایره کلی کلمات مرتبط با همین کلمه کلیدی هم میتونین جا بدین. از کجا متوجهش بشین؟ کافیه تو گوگل سرچ کنین خرید لپتاپ. اون تیکه پایینی که براتون میاد مثلا 8 تا بهتون ریزالت نشون 8 تا بهتون پیشنهاد داده، اون پیشنهادایی که بهتون میده میتونن LSIش باشن. بازم میگم رو کاغذ نه، درکش بکنید که LSI چیه. میتونن اونها LSIش باشن. خیلی وقتا LSIش رو مغز ما تصمیم میگیره. پس اگه بخوام بهتون درک‌تر بگم، LSI ها خیلی وقتا از کلمه کلیدی اصلیتون هم میتونن کاربردش بیشتر باشه. چه جوری؟ آقا مثلا من آموزش کامپیوتر به عنوان کلمه کلیدی اصلی یه صفحه‌ام انتخاب میکنم. حالا تو هر خط آره ما در سایت فلان در مورد آموزش کامپیوتر صحبت میکنیم، شما میتونید آموزش کامپیوتر رو تو این سایت ببینید. خط بعدی بگم آموزش کامپیوتر از راه دور، خط بعدیش بگم آموزش کامپیوتر با بهترین اساتید فلان. پر کلمه آموزش کامپیوتر باشه. بابا خب کاربر خسته میشه دیگه، مصنوعی میشه این متن. حالا توی محتوا من استفاده میکنم آموزش کامپیوتر به زبان ساده. تو این سایت میتونید آموزش کامپیوتر از 0 تا 100 رو با بهترین اساتید یاد بگیرید که اگر در خانه لپتاپ یا کامپیوتر وجود داره، کودکانتون بتونن از همون ابتدا ویندوز رو یاد بگیرن. یاد گرفتن ویندوز، یاد گرفتن کامپیوتر LSI اونه. من توی این عبارتم، من توی متنی که الان مثلا بهتون گفتم 3-4 بار خیلی ریز عبارت کلیدی رو استفاده کردم و گوگل همینو متوجه میشه. پس LSI ها کاربرد خیلی بیشتری توی این دایره کلمات کلیدی دارن. آقا یه سینی بردارید، همه LSI ها رو بریزید تو سینی و با استفاده از اون سینی مقاله یا سایتتون رو سئو بکنید. هر محتوایی که تو سایتتون قرار میدید یک عبارت کلیدی داره. اوکی، یک کلمه کلیدی داره. پس به ازای هر محتوایی که میذارید یه سینی باید داشته باشید که پر LSI باشه و توی اون محتوا از این LSI ها استفاده کنید. اینکه چجوری کلمه کلیدی انتخاب کنیم رو داخل جلسه بعدی بهتون میگم. ولی الان پس LSI رو متوجه شدین، هد متوجه شدین، بادی کیورد متوجه شدین، لانگ تیل کیورد متوجه شدین، LSI هم متوجه شدین. خب چه قدم بعدی ما باید بدونیم که کاربری که داره سرچ میکنه دنبال چه هدفیه. داریم وارد فضایی میشیم که کاربری که داره جستجو میکنه جنس کاربر داره برامون مهم میشه. اگه ما بخوایم راجع به برند مک مثلا تو لوازم آرایشی سئو بکنیم، جنس کاربر ما کسیه که مک رو میشناسه، دنبال خرید اصل و فرع احتمالاً، یعنی میخواد ببینه اصلش هست یا فرعش بازار رو گرفته، اصلش قیمتش چنده، فرعش قیمتش چنده. اگر کسی دنبال کفش آدیداس میگرده، میدونیم انتخابش آدیداس. حالا یه سری هستن که میخوان اطلاعات داشته باشن، خب ولی اکثرا دنبال کفش آدیداس هستن. کفشو نمیخوان قاب کنن تو اینجا، که کفشو میخوان بخرن بپوشن. پس دنبال خرید کفشن. کسی که مثلا سرچ میکنه عسل ژاو، احتمالاً دنبال مارک ژاو تو عسل میگرده. عسل به عنوان تزیینی نمیخواد که، پس مارکش رو انتخاب کرده. بعضی عبارات کلیدی اطلاعاتی هم، یعنی بعضی از کلمات کلیدی اطلاعاتی هستن. مثلا چی؟ آب و هوای تهران در هفته آینده، راهنمای خرید لپتاپ. همه این من کسی میاد داخل سایت من نمیخواد لپتاپ بخره که، خود ببینید چیکار باید بکنه، اطلاعات کسب بکنه. آب و هوای تهران چیه؟ باید جنس مخاطبتون رو بدونید. مثلا صفحه فروش لپتاپ نمیتونم که رو راهنمای خرید لپتاپ سئو بکنم. پس
صفحه راهنمای خرید لپتاپ باید در مورد راهنمای خرید لپتاپ باشد. یه سری عبارت کلیدی دیگه هستن، بهش میگن کلمات کلیدی معاملاتی. کاربر دنبال پرداخت و دریافت یک خدمت یا یک مثلا کالای، مثلا خرید آیفون 13، خرید آیفون 12. کاربر دنبال خریده، داره قیمت رو میخواد نگاه بکنه و احتمالاً اگر سایت شما جوری باشه که بین رقابت بین سایت‌های دیگه از نظر قیمتی براش و خدماتی براش اوکی باشه، احتمال داره خرید انجام بده. یه سری کلمات دیگه هم وجود داره که بهش میگن نویگیشنال. زمان مثلا هستش تو گوگل یه نفر سرچ میکنه فیسبوک، یه زمان سرچ میکنه اسنپ، یه زمان سرچ میکنه دیجیکالا، صرفا میخواد بره تو اون پلتفرم و شما نمیتونید تو دیجیکالا رتبه بگیرید. اگر شما مثلا سایت خرید عسل دارید و اسم سایتتون فرض کنید سینساژاو هستش، کلمه سینساژاو میشه همون نویگیشنال. کاربری سرچ میکنه که شما رو بشناسه، کاربری سرچ میکنه دیجیکالا که شما رو بشناسه و وقتی شما رو میشناسه سرچ میکنه و کم کم سایتتون روی اون کلمه رتبه میگیره، چون دنبال شماست. شما رو میگرده، کلیک میکنه روش، وارد سایتتون میشه، میاد بالا، چک میکنه گوگل یا اون الگوریتمی که جلسه قبلی بهتون گفتم، هانیمون، سایتتون میاد لول بالا که بررسی بشه ببینه کاربر به جواب رسیده تو سایتتون یا نه. اگه به جواب رسیده بود، گوگل رتبه سایت شما رو حفظ میکنه یا کم کم میارتش بالا. اما اگه کاربر به جواب نرسید، پرتتون میکنه پایین. پس اگه شما خفن ترین سئو دنیا رو روی عبارت دیجیکالا انجام بدین، سایتتون اگر هم رتبه بگیره و توی صفحه اول بیاد بالا، پرت میشه میره پایین. به خاطر اینکه شما دیجیکالا نیستین و کاربر دنبال شما نیست، نمیتونین خودتون جای دیجیکالا جا بزنید. یه سری کلمات کلیدی دیگه داریم، مثلا مقایسه ای. مثلا میشه بهشون گفت کامرشال کیورد. البته کامرشال بیشتر برای کیورداییه که کاربر دنبال خرید هنوز نیست. این هم همون جوریه دیگه. اوکی. میتونیم کامرشال در نظرش بگیریم. مثلا مقایسه لپتاپ ایسوس با لنوو، مقایسه لپتاپ ایسوس مدل فلان با فلان. کاربر کاملا دید تجاری نداره بهشون. ممکنه مقایسه رو ببینه از سایت شما و خریدی انجام نده. هدفش خرید نباشه، صرفا اطلاعات عمومی باشه. پس یه چیز بین خرید و اطلاعاتی اگه بخواید در نظر بگیریم میشه مقایسه. یا مثلا بررسی لپتاپ ایسوس، بررسی لپتاپ مثلا لنوو مدل فلان. خیلی خب، موضوع ویدیوم تموم شد و امیدوارم که کلمات کلیدی رو درک کرده باشین. رو کاغذ به دردتون نمیخوره. خیلی مهمه که درکشون کرده باشین. اگه این ویدیو براتون مفید بود، حتما لایکش کنید. از این دکمه پایین کانال هم سابسکرایب کنید. توی ویدیویی که میگیشین بالا براتون میاد، بهتون گفتم که چجوری باید کلمه کلیدی پیدا کنید و توی این ویدیو هم که این پایین براتون میاد، ابزارهای آنالیز سئو رو بهتون گفتم. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا